سومین میثاق این است: تصورات باطل نکنید. ما تمایل داریم که درباره همه چیز تصوراتی به سر راه دهیم. مشکل اینجاست که این تصورات را باور می‌کنیم. می‌توانیم سوگند یاد کنیم که واقعی هستند. ما درباره آنچه دیگران می‌اندیشند و یا انجام می‌دهند تصوراتی داریم. آنها را به خود می‌گیریم. آن وقت سرزنششان می‌کنیم و با ارسال زهر عاطفی با کلاممان واکنش نشان می‌دهیم. به همین دلیل است که هر وقت تصوراتی به سر راه می‌دهیم دنبال مشکل می‌گردیم. تصور می‌کنیم، تعبیر غلط می‌کنیم، مسئله را به خود می‌گیریم و از هیچ فاجعه‌ای عظیم می‌سازیم. همه غم و اندوه و ماجراهای فاجعه باری که در زندگی تجربه کرده ایم ریشه در تصورات و به خود گرفتن مسائل دارد. کمی به خود فرصت بدهید تا حقیقت این حالت را دریابید. تمام جهان تسلط بر دیگران بر پایه تصورات ما و به خود گرفتن آنچه روی می‌دهد استوار است. تمام رویای ما از دوزخ مبتنی بر این جریان است. ما مقدار قابل توجهی زهر عاطفی تولید می‌کنیم، به این صورت که تصوراتی به سر راه می‌دهیم یا موضوعی را به خود می‌گیریم، چون معمولاً بر پایه تصوراتمان به غیبت کردن می‌پردازیم. به خاطر آورید که غیبت راه ارتباطی ما با یکدیگر در رویای دوزخ و شیوه انتقال زهر به یکدیگر است. ما چون می‌ترسیم توضیح بخواهیم تصوراتی می‌کنیم و گمان می‌کنیم که تصورات ما صائب هستند. آن وقت از آنها دفاع می‌کنیم و می‌کوشیم تا دیگری را بر خطا جلوه دهیم. همیشه بهتر است توضیح بخواهیم تا اینکه تصوراتی به سر راه دهیم که موجب رنج کشیدن ما میشوند. میتوته بزرگ در ذهن بشر آشفتگی عظیم ایجاد میکند و موجب تعبیر غلط و درک غلط ما از همه چیز میگردد. ما فقط آنچه را میخواهیم میبینیم و آنچه را میخواهیم میشنویم. چیزها را آنطور که هستند درک نمیکنیم. عادت داریم خیال پردازی هایی کنیم که هیچ مبنایی در واقعیت ندارند. ما عملاً در ذهن خود خیالاتی میپرورانیم. چون چیزی را نمیفهمیم درباره معنای آن به تصوراتمان متوسل میشویم و هنگامی که حقیقت روشن میشود حباب خیالات ما در هم میشکند و در میابیم که واقعیت اصلاً با آنچه ما میپنداشتیم مطابقت ندارد. یک مثال: در فروشگاه بزرگی راه می روید و کسی را می بینید که از او خوشتان می آید. آن شخص به طرف شما بر می گردد، لبخند می زند و بعد به راه خودش می رود. ممکن است بر اساس همین یک اتفاق شما تصورات فراوانی بکنید. با این تصورات کلی خیال پردازی می کنید و واقعا می خواهید آنها را باور کنید. از تصورات شما رویایی کامل پرداخته می شود و شاید به این نتیجه برسید که این شخص واقعا از من خوشش می آید. در ذهن شما رابطه‌ای کامل از اینجا آغاز می شود. شاید حتی در این سرزمین خیالی با او ازدواج هم بکنید. اما این خیال پردازی فقط در ذهن شما وجود دارد، در رویای شخصی شما. تصورات به سر راه دادن در روابط انسانی یعنی دنبال مشکل گشتن. ما اغلب گمان میکنیم که شریک زندگیمان میداند ما چگونه میاندیشیم و نیازی نیست که به او بگوییم چه میخواهیم. گمان میکنیم که او کاری را که ما میخواهیم انجام میدهد چون ما را خیلی خوب میشناسد. اگر او کاری را که ما تصور میکنیم باید انجام دهد انجام ندهد، آن وقت آزار میبینیم و میگوییم تو باید میفهمیدی. یک مثال دیگر: شما تصمیم به ازدواج میگیرید و تصور میکنید که همسر آینده شما درباره ازدواج همان نظری را دارد که شما دارید. بعد که با هم زندگی مشترکی را آغاز میکنید متوجه میشوید که این مطلب حقیقت ندارد. مشکلات و برخوردهای زیادی ایجاد میشود، اما شما هنوز هم نمیکوشید احساسات خود را درباره ازدواج روشن کنید. شوهر از کارش به خانه باز میگردد و میبیند همسرش عصبانی است.
و او متوجه نمی شود چرا. شاید به این دلیل که زن تصور می کرده شوهرش می داند که او چه می خواهد، چون او را خیلی خوب می شناسد و می تواند فکرش را بخواند. وقتی می بیند توقعاتش برآورده نشده، ناراحت می شود. تصورات در زندگی خانوادگی موجب اختلافات بسیاری می شود. مشکلات زیادی می آفریند و در رابطه ما با کسانی که قاعدتاً باید دوستشان داشته باشیم سوء تفاهم‌های زیادی ایجاد می کند. در هر نوعی از روابط انسانی ما می توانیم تصور کنیم که دیگران می دانند ما چه فکر می کنیم و نیازی نیست که خواسته خود را به آنها بگوییم. آنان آنچه را ما می خواهیم انجام خواهند داد، چون ما را خوب می شناسند. اگر آنچه را می خواهیم و آنچه را تصور می کردیم انجام خواهند داد انجام ندهند، ناراحت می شویم و می اندیشیم چطور ممکن است این کار را بکنی؟ تو باید می دانستی. باز هم ما تصور می کنیم که طرف مقابل می داند که از او چه می خواهیم. فاجعه‌ای کامل به وقوع پیوسته، چون ما این تصور را داشته ایم و بسیاری تصورات دیگر از آن سرچشمه گرفته. نحوه فعالیت ذهن انسان بسیار جالب است. ما نیاز داریم که همه چیز را توجیه کنیم، همه چیز را توضیح بدهیم و همه چیز را بفهمیم تا احساس امنیت کنیم. میلیون ها سوال داریم که به پاسخ نیاز دارند، چون چیزهای بسیاری هست که ذهن منطقی نمیتواند توضیحشان دهد. مهم نیست که پاسخ صحیح باشد یا نه، صرف پاسخ گرفتن موجب احساس امنیت می شود. به همین دلیل است که تصورات به سر راه می دهیم. اگر دیگران چیزی به ما بگویند، بر اساس آن تصوراتی می کنیم و اگر چیزی نگویند، سلسله تصوراتی می کنیم تا نیاز به دانستن خود را ارضا کنیم و آن تصورات را جانشین نیاز خود به ارتباط برقرار کردن نماییم. حتی زمانی که چیزی را می شنویم ولی نمی فهمیم، تصوراتی می کنیم درباره اینکه معنای آن چه بوده است و آن تصورات را باور می کنیم. ما انواع تصورات را به سر راه می دهیم چون شهامت پرسش کردن نداریم. این تصورات اکثراً سریع و ناخودآگاهانه ساخته می شوند، چون ما میثاق‌هایی داریم برای اینکه به این شکل ارتباط برقرار کنیم. ما توافق کرده ایم که پرسش کردن کار خیلی مطمئنی نیست. میثاق بسته ایم که مردم اگر ما را دوست داشته باشند باید بدانند که چه می‌خواهیم یا چه احساسی داریم. وقتی چیزی را باور می‌کنیم تصور می‌کنیم که حق با ماست، تا جایی که حاضریم رابطه ای را خراب کنیم ولی از دفاع از موقعیت خیش دست بر نداریم. ما تصور می‌کنیم که همه زندگی را مثل ما می‌بینند. تصور می‌کنیم که دیگران مثل ما می‌اندیشند، مثل ما احساس می‌کنند، مثل ما قضاوت می‌کنند و مثل ما سوء استفاده می‌کنند. این بزرگترین تصوری است که انسان‌ها دارند. به همین دلیل است که ما می‌ترسیم در حضور دیگران خودمان باشیم، چون فکر می‌کنیم که دیگران ما را مورد قضاوت قرار می‌دهند، ما را قربانی می‌کنند، از ما سوء استفاده می‌کنند و ما را سرزنش می‌کنند، همانطور که ما خودمان با خودمان رفتار می‌کنیم. به همین دلیل است که پیش از آن که دیگران ما را طرد کنند، خودمان خود را طرد می‌کنیم. این نحوه کارکرد ذهن انسان است.